تشکر از همراهیتون تا به این لحظه از برنامه و همچنان در این بخش برنامه ما بانوان قهرمان با خود داریم که بیشتر با کارها و فعالیت‌ها اینا صحبت کنیم و آشنا شویم. من گفتن همونه که بانوان هنوز هم تو موفقانه می درخشن. بسیار زیاد خوش آمدیم. وقت شما بخیر. فاطمه جان حیدری و سارا محمدی از قهرمانان رشته جوی تسو میشه که شما از اون طرف معرفی کنیم. یا رب که مرا صحبت بی جان بی تو مباد، انجام زمانه یک زمان بی تو مباد، بر هستی من نام و نشان بی تو مباد، کوتا کنم سخن جهان بی تو مباد. با عرض سلام و خدمت شما دو گنده مفقت در تلویزیون رای فردا و همچنان خدمت بیننده های عزیز که ما را در طریق پرده تلویزیون رای فردا میبینن، امیدوارم این یک صبح خوب و خوش آغاز کرده باشه. تشکر. بسیار جان. طرف چطور میدیدین؟ تو کامرا کلان ترنه؟ کامرا شما کس کامرا مقابل هستین؟ بسیار خوب. خدا یک معرفی هم میکنه. فاطمه حیدری هستم، مسئول بخش بانوان مجتمع ورزشی طلوع پیروزی شماره 3. آها بسیار عالی. پیدا کردین. با شما خوش اومدین. با عرض سلام خدمت مخاصرم باشید خدمت شما. تشکر. یک از ورزشکاران هستم، نام من صغرا حیدری. بسیار خوب. صغرا جان چقدر میشه که ورزش میکنی؟ یک سال، مدت یک سال میشه کمتر. چقدر دقیق شما رو کردن نه؟ یک سال. یک سال چند ماه میشه یا یک سال نرسته روز؟ یک سال نرسته. خب، 11 ماه و چند روز این طرح شد. بسیار خوب. فاطمه حیدری گفتین؟ شما هستین. بله، خانم صغرا محمدی. محمدی. مزده سارت هایشان تصاویر همکارا بگیرن از تقدیم نامه و تحسین نامه ها. تازه ترین مسابقه هم داشتین یا دیرشتین مسابقه ندادین؟ درستم تو قناه دادم. صغرا محمدی که است یک دونه دیگه اونجا بود. الله تقدیر را کسته از برنامه خودم است که از انجمن هایی که در کورس هایی که فعالیت داشتم الله تقدیر را از اونجا کسب کردم و از صغرا جان حکم قهرمانی. خیر شما صحبت کنیم. ببینیم که اینا مربوط شما میشه خانم حیدری. بله. الله تقدیر است که استاد رئیس فدراسیون افغانستان استاد محمد صابری در یک برنامه‌ای که ما اجرا کرده بودیم از اونجا ما را تقدیر. آها بسیار خوب. یک دیگه هم این هم از طرف استاد محمد اکبر حیدری رئیس فدراسیون جیجیسو ولایت کابل در برنامه فرهنگی این داده. خب فاطمه جان چند سال میشه که خودت تمرین داری؟ تقریبا 4 سال میشه. از 1397 شروع کردم. این مدال ها مربوط همی تقریبا نام هاست؟ بله در زن هست. چند مسابقه داشتم؟ مسابقه زیادی داشتیم ولی ما مدال زیاد نوردیم. همون چیزایی که در دیست ما آمدیم اونا رو گرفته آمدیم ما زیادتر نوردیم. بله مسابقه زیادی داشتیم. یعنی مدال ها داخل بکسات بود است یا یک جایی بود شما یک چند تاش ما چندانه شوردیم چون فکر کردیم کفایت میکنه. خب مش نمونه خروار است آقای نتوی. بسیار خوب. فاطمه جان گفتن 4 سال میشه که شما تمرین میکنین و به این مدت 4 سال چه دستاورت هایی داشتین و چه افتخارات کسب کردین؟ این در مسابقات که مثلا ما اشتراک کردیم خیلی مثلا تجربیات گرفتیم. امتونستم که مثلا در هدف آرزوی که من داشتم، من میخواستم یک ورزشکار شوم، یک بتونم در جامعه خود از این طریق بتونم خدمت کنم. تونستم تا جایی که مثلا یک ورزشکار شوم، تونستم که مثلا در خدمت کنم، تونستم مثلا یک شاگردی رو تربیت کنم. بسیار خوب. و این مدال از صغرا جان است فکر کنم. بله. بسیار خوب. در زاله زحمت شبکش. صغرا جان بگو این مدال از کجا گرفتی؟ چه وقت مسابقه داشتی؟ تقریبا پارسال مسابقه داشتم. در می وقتا بودن خب یک مسابقه داشتم در بین کلاپا بود. تونستم مقابل اول کسب کنم. آفرین. بسیار عالی. هر چیز همون بهارش پیداست نه؟ هر سال از بهارش پیداست. شما که در این ابتدا موفق شدین حتما در آینده. چی امیدواری داریم برای خانم صغرا شما خانم؟ امیدوار زیاد دارم چون خیلی شاگرد لایق است. توانمندی که ما داشتن دارم دیدیم که انشالله میتونه قهرمان خوب در کشور باشه. بسیار. استاد فاطمه حیدری ما حکم قهرمانی های زیادی هم داریم. چند تا ایدونو با تصویر میکشیم. باز هم همون مش نمونه خروار است دیگه چون از مجموعه دستاورت هایی که شما داشتین ما فقط بخشن رو به نمایش میگذاریم که بانوی افغانستان توانستن با همه محدودیت ها و مشکلاتی که است بله. پیروز شوند و حکم قهرمانی ها. اینا کستن حکم داوری و مرور بگیری کستن در تربیت بدنی یک سمینار که بود در آنجا ما اشتراک داور زیدم. در آنجا تانستم مثلا حکم مرور بگیری و داور گیری تانستم بگیریم. بسیار خوب. یعنی حکم قهرمانی است که در تیم ملی در فدراسیون برگزار شده بود تا اون تانستم مقام دوم کسب کنم. ماشاءالله خیلی عالی. و صحبت فاطمه جان هم بسیار روان و عالی است. فاطمه جان قبلا هم به رسانه ها ظاهر شدی؟ نه خیلی.
بار اول داشت؟ بله. بسیار. کسی که در ورزش قهرمان است حتماً، اما استاد قبلی گفتن در برنامه گذشته که هم در درس اول نمره هست، هم ذهنشون خوب فعال کار میکنه و هم در بخش‌های روحی و روانی و فیزیکی بسیار تاثیر گذارش حتما روی شما تاثیر کرده میگم. بله دقیقاً، ورزش خودش شکسته خیلی فایده های زیاد داره، مخصوصا در بانوان خیلی در این وضعیت خراب قرار داره، میتونن وقتی ورزش میکنن در روحی یک انرژی که مثلا ما میتونیم از ورزش بگیریم، دیگر دیگر کارمون هم میتونیم بگیریم. بسیار خوب. فاطمه جان درس کجا رساندین؟ محصل مکتب میرم. مکتب میرم. یک مربی چی نقش داره، چی وظایف دارن، شما چی مسئولیت ها انجام میدین؟ وظیفه ما است که به جز که مثلا ما تمرین میدیم، ما باید کوشش کنیم مثلا شاگردان در بیرون هم مثلا ببریم، با هر چی ما آشنایی داشته باشن، ما بتونیم تا مثلا به جز که اینا یک ورزشکار باشه باید در جامعه خود خدمت کنن. ما تا جایی که بتونیم کوشش میکنیم که بتونیم اینا رو در جای برسیم. انشاءالله. بسیار خوب. در آینده چی پلان ها داری فاطمه جان؟ پلان ما اینه که بتونم یک شاگردای زیادی را تربیت کنم، بتونم مخصوصا بانوان بتونم به یک جایی برسانم، چون در جامعه که ما زندگی میکنیم، در جامعه که ما هستیم خیلی محدودیت هست. ما میخوایم که اون محدودیت ها کم شه، ما میخوایم ثابت کنیم که ما بانوان، ما خانم هستیم، ما میتونیم یک جایی برسانیم، ما میتونیم مثلا ورزش کنیم، از طریق ورزش میتونیم یک دستاورد برای کشور خود داشته باشیم، یک افتخار برای کشور خود باشیم. شما این سالهات بانوان خیلی خوب درخش دن و خیلی هم پیش رفت کن. خیلی خوب. صغرا جان خودت بگو که درس کجا رسندی؟ درس متعلم هستم. صنف چند؟ صنف 8. ماشاءالله. انشاءالله که درس و ورزش با هم یک جا پیش برود و موفقیت ها بیشتر باشد. ما هدف ما از معرفی دستاوردهای قهرمان ها مخصوصا در بخش خانم هایی هست که بتوانیم تشویق کنیم دختر خانم ها را، مخصوصا خانواده های عزیزی که تا هنوز نسبت به توانایی های دخترانشان باور نداشتن یا کم باور هستن یا مردد هستن. هدف ما است که شما وقتی می این دستاوردها را شریک میکنین، همه خانواده ها به این باور برسن که بانوان افغانستان به اندازه پسرها دستاورد دارن و در خیلی مورد شاید کمی بالاتر هم باشن. بسیار خوب. خب فاطمه جان بگو که دخترها چطور تشریفشون به کلاب زیاد است یا کم رنگ است؟ بعد از دوره مراد که اومده معمولا کمتر میشه، چون ترس که از آنها دارن، نمیتونن خانواده اجازه بدن یا بسشون نمیتونه به خاطر مشکل اقتصادی دیگه که داره. بازم خوب است، تا جای ما کوشش میکنیم در هر لحاظ که باشه، در هر عرصه که باشه ما کمکشان کنیم، بازم خوب است، میتونن میایین. بسیار خوب. و این ورزش چقدر شما برای خانوما مهم میدونه، چقدر ضرور است برای ما؟ ما مثلا در جامعه که ما زندگی میکنیم مثلا خیلی پرخوشگری است، مثلا در راک میریم کورس میریم، حداقل مثلا یک دفاع شخصی خاص خود داشته باشن، مثلا برای صحتمندی خودشون، برای خانوادهشون خیلی خوب است. اما تلفن خود داخل نجات میده نه؟ بتون بخوای همه چی خود نجات داره. بله. تو هنوز برای رفتن از خود دفاع کردی؟ بله. ماشاءالله. چه زدنی داده باشین. و شما چطور شد به این ورزش رو آوردین و چی سبب شد که علاقه من شدین؟ از شوق علاقه خود من بود، البته فامیل من دوست داشتن برم ورزش کنم. خلاصه ورزش خیلی فایده ها داره. میتونیم بفهمون که دختران میتونن کار کنن، میتونن پیشرفت کنن. بله. و در آینده میخواین همچنان ادامه بدین ورزش؟ حتما. فقط به می رشته یا رشته های دیگه هم دوست دارین یک تمرین کنین، یک امتحان کنین که چطور است؟ دوست دارم، بازم میشه انشالله. بله. بسیار خوب است و این مسئله برای در جامعه هم خوب است که فلانی ها ورزشکار است، آدم های صحتمند است. دیگه یک وقت خب خواستگار بیان بگه یک از ویژگی ها باید ورزشکار بودن هم هست نی؟ باید پدرشان بگه یا مثلا یک شرط یک وقت نمونن که ما مثلا دخترها باید ورزشکار باشن، ورزش دوست داشته باشه، یک چیز در جامعه رواج شد. یک بار برعکس نشه آقای نظری بگه ورزشکار است پس بره. دست بره در جامعه که ما هستیم، ورزش شده بر خانم‌ها یک مشکل، یک مانعی ایجاد میکنه که مثلا ورزش نکنه، یک مشکل است. در حال که تو نیست، ما وقتی ورزش میکنیم صحتمند هستیم، فایده های خیلی زیاد ماشون میگیریم. از خانواده ها خواهش میکنم که این محدودیت ها کلا دروغ است. ما نباید مانع کسی شویم که مثلا وقت خوش داره ورزش کنه. ما باید اجازه بدیم که ورزش کنه، بتونه پیشرفت کنه، بتونه خود ثابت کنه بر جامعه خود، بتونه بر کشور خود یک دستاوردی داشته باشه. و خیلی از مرضی هایی که در وجود انسان پیش میاد که زن مرد فرق نمیکنه به خاطر ورزش نکردن است. اضافه وزن و شکر و چی و چی. و دکتر صاحب اولین توصیه ایش هست که ورزش بکنین. ورزش کنین، آب بنوشید. ورزش کنین، آب بنوشید. دوا باجه با آسانی استفاده نکنین. بسیار خوب. صغرا جان خود اگر گفتنی داشته باشی.
گفتنی میاست که هیچ وقت تسلیم نشین، همیشه ادامه بدین، شاید فرصت ها مهیا شه. بله هر روز تغییر میه. بله بله ولی بله شما با مو هدف خود پیش برین. بله هدف داشته باشیم. دستورهای شما گپ زدن. بله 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 دستورهای بعدی را با ما شریک بسازین. انشالله قهرمان های بیشتر در انتظار شما هست. استاد گفتنی داشته باشه. گفتنی من بر خانواده هست که لطفاً دخترای خود بانین که تمرین کنه، بدون در هر جایی که مثلا در هر رشته‌ای که خوش داره بانین که اجازه بدین که بره در اونجا تمرین کنه. فرق نمیکنه هر رشته‌ای باشه، فیتنس باشه، جیجیتسو باشه، فرق نمیکنه. و از امارات اسلامی خواهش میکنم که محدودیت ها برای خانم ها کم کنه تا ما بتونیم در کشور خود یک دستاوردی داشته باشیم، تا ما بتونیم ثابت کنیم برای همه مردم.